السلام علیکم دوستای قند، خدا کنه جور صحتمند باشین. امروز باز هم برای شما یک رود بسیار مزه‌دار آماده ساختیم. خدا کنه که خوشتان بیاید. مواد لازمش است: شیر، روغن، بیکینگ پودر، آرد تر میده، بوره که میده کردیم پیش است، تخم 3 عدد، خاش 30 دانه و همچنان ایل چای. دو دانه تخم میشکنیم در میکسر مندازیم. ببینید دوستان قند پیش کس که میکسر نمی باشه میتونن در یک باول کلان در یک کاسه تخم میکس کنن. بعدا بوری که قبلا میده کردیم آستا آستا در میکسر مندازیم. بعدا نیم گیلاس روغن، بعدا 2 گیلاس شیر علاوه میکنیم. پشت شیر آرد ترمیده را آستا آستا در میکسر میمونیم که خوب صحیح میکس شوه. ببینین آرد یک دفعه در میکسر نندازین به خاطر که صحیح میکس نمیشه. بعدا در شیل علاوه میکنیم، میکسش میکنیم برای 2-3 دقیقه. بیکینگ پودر 2 قاشق چایخوری درش مندازیم. فکر دارم باشه که قاشق نانخوری نباشه. ببینید دوستای قند و خمیر رو ما کم نسبت به خمیر کیک کم سخت‌تر است. از میکسر دیگه استفاده میکنیم. برای 2-3 دقیقه میمونیم که خوب خمیر ما مخلوط شه. داشه برای 10 دقیقه پیش گرم کردیم. تری داشه میگیریم، کمک چرب میکنیم. بعدا خمیر درش مندازیم آهسته آهسته. حال چی فایده؟ دیدین خمیر که انداختیم خوب 4 دقیقه تری خمیر اوار میکنیم. یک دانه تخم دیگر میگیریم، زردی و سفیدی شلایده میکنیم. در زردی تخم کمک شیر مندازیم، میکسش میکنیم به خاطر روی رود ما کمک جلادار میه. یک پنجره میگیریم، روی روتا سراخ میگیریم 4 طرفشه بسیار آهسته آهسته. بعدا خاش 30 دانه رو در روی رود مندازیم.
دیدین؟ روت داخل داش میمونیم. داش به درجه 250 درجه روشن کنیم پیش از پیش برای 20 دقیقه. دیدین؟ روت آماده است. و روت میمونیم که برای یک نیم ساعت در یک جای سرد که سرد شوه. از تریش پیر تا که سرد نشه پس نکنین. بعدا 4 بغلش آیسته آیسته جدا میکنیم از تری که نشکنه رود. دیدین؟ سیاه را آیسته در یک قوری دیگه میمونیم. دوستای قن اینال ما روت چک میکنیم که چه قسم آمده. واو، دیدین بینش چه خوب پخته شده و بسیار مزه‌دار خوبش آمده. نوش جان، تشکر.